اوکی. خب یک قلم و کاغذ هم عزیزان همراهتون باشه. امروز ما به یه سری سوال باید حتما پاسخ بدیم. عزیزان این وبینار یک وبینار کارگاه مانند هست، یعنی قرار نیست من فقط صحبت بکنم، شما قرار هستش که به یک سری سوال ها پاسخ بدین در طی وبینار. اول یه معرفی از خودم داشته باشم و بعد شروع کنیم. من آزاده کیانی هستم، کوچ و مشاور مدیریت، دکترای مدیریت بازرگانی دارم و سالهاست که در زمینه رشد و توسعه فردی و الان در حال حاضر بیشتر رشد و توسعه مدیران فعالیت میکنم. خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتون هستم و امیدوارم که یک ساعت و خورده خیلی خوب و مؤثر با هم داشته باشیم، یاد بگیریم و این یادگیری به ما کمک بکنه که سال جدیدمون رو متفاوت شروع کنیم. خب بازم خیلی ممنونم، خیلی خوشحالم که امروز در خدمتم. هر سوالی داشتید میتونید بپرسید. ما توی یک زمانهایی که مبحث رو تمام کردیم به همه سوالات شما پاسخ خواهیم داد. بنابراین نگران سوالاتون نباشین، فقط کاغذ و قلم به همراه داشته باشید. خب وبینار لحظه‌ای برای توقف از 403 به 404. تصور میکنیم که خیلی از شماها احتمالاً مثل من رانندگی میکنید، زیادم رانندگی میکنید و تجربه ایستادن پشت چراغ قرمز رو همتون دارید. زمانی که خیلی با عجله دارید تلاش میکنید که به اون لحظات آخر سبز بودن چراغ برسید، بعد یهو میبینید که چراغ قرمز میشه، مجبورید که 1-2 دقیقه، بعضی وقتا سخت میشه، آدم عجله داره یا یه موقع‌هایی داره دیر میرسی، همون 1-2 دقیقه هم فکر میکنی که خیلی مهمه و داره وقتت رو میگیره. بنابراین شاید با اکراه بعضی وقتا پشت این چراغ قرمز میستیم، اما تفاوتی که این چند ثانیه یا چند دقیقه داره با زمانی که ما رانندگی میکنیم اینه که تو اون چند دقیقه یا چند ثانیه یک مجالی پیدا میکنیم به اطرافمون نگاه میکنیم، کاری که هین رانندگی نمیتونیم انجام بدیم. به آدما نگاه میکنیم، توجه میکنیم به ماشینا که چجوری دارن از بین همدیگه رد میشن و هر کی میخواد از یکی دیگه سبقت بگیره، به یه سری ماشینا که گردش به راست دارن، گردش به چپ دارن، یه سری که با هم دعوا دارن که چرا جلوی همدیگه رو گرفتن و از این داستانا. اون چند ثانیه به یه جورای ارزیابی ما و به دیدن ما و یه جورایی احاطه بیشتر ما بر وضعیت میگذره، کاری که ما در حین رانندگی اصلا نمیتونیم انجام بدیم. ما امروز پشت این چراغ قرمز ایستادیم و طی این وبینار میخوایم یکم بیشتر از چند دقیقه، 1 ساعت و خورده با هم دیگه در مورد آنچه که در 403 گذشت با هم صحبت بکنیم. میخوایم یه ارزیابی و تحلیل دقیقی از سالی که گذشت داشته باشیم. چرا؟ برای اینکه تا زمانی که ما تحلیل درستی از آنچه که بر ما گذشت نداشته باشیم نمیتونیم برای آینده برنامه‌ریزی درست‌تری داشته باشیم و دلایلش رو هم در ادامه براتون توضیح میدم. بنابراین ما این 1 ساعت و خورده رو پشت این چراغ قرمز میستیم، تمرکز میکنیم، تحلیل میکنیم، به یه سری سوالا قرار پاسخ بدیم و در نهایت دست آخر شما در پایان این وبینار چه خواهید داشت؟ در پایان این وبینار همتون بهتون قول میدم که اگر حوصله کنید و این 1 ساعت رو با ما باشید، در نهایت یک تحلیل و ارزیابی دقیقی از خودتون، از امسالتون خواهید داشت، کاری که شاید ما به تنهایی خودمون سختمون باشه انجام بدیم، خیلی براش وقت نمیذاریم، شاید حالا پیش نیامده که بهش فکر بکنیم. سلام نسیم جان، خیلی خوش آمدید. ولی الان بهانه خوبیه برای اینکه ما بشینیم، حوصله کنیم، 1 ساعت زمان بگذاریم، یک کاغذی به دست بگیریم، یک قلمی بگیریم و به یک سری سوال‌ها که همه این سوال‌ها در مورد خودمونه پاسخ بدیم. پس اگر آماده هستید و اگر مایل هستید که در این سفر
1 ساعت 1 ساعت و نیمه پشت این چراغ قرمز با من همراه باشید، یک عدد 1 رو برای من بفرستید. ممنونم. مرسی. خیلی ممنونم. خب حالا چرا باید قبل از شروع سال جدید ما اصلا چرا لازمش چیه؟ برای چی؟ چرا باید توقف داشته باشیم؟ چرا باید پشت این چراغ قرمز بایستیم؟ چرا باید در مورد خودمون، در مورد زندگیمون، در مورد عملکردمون فکر بکنیم؟ ببینید ما انقدر درگیر شلوغی‌های زندگی، روزمرگی، تکرار کار کردن، مخصوصا که در این سالها ما بیشتر به نظر میرسه داریم کار میکنیم، بیشتر دغدغه مالی داریم، دغدغه اقتصادی هممون داریم و در این شلوغی ها گاهی غافل میشیم، از شلوغی های زیاد و کار کردن های زیاد غافل میشیم که بنشینیم و کمی تمرکز بکنیم و کمی به خودمون بپردازیم، ببینیم که اصلا چی شده، این مسیری که من اومدم همون مسیریه که من خودم میخواستم و همیشه دلم میخواست و برنامه ریخته بودم براش، یا نه از مسیر خارج شدم، این کاری که دارم میکنم کاری نیست که من دوست داشته باشم، کاری نیست که انتظارشو داشتم، کاری نیست که اصلا چشم انداز من باشه و میخوایم که آگاهانه تر وقتی تحلیل و ارزیابی درستی داشته باشیم، آگاهانه تر برای سال جدید میتونیم برنامه‌ریزی هم داشته باشیم. حالا اولین سوالی که از شما دارم اینه که خوب فکر کنید و صادقانه جواب بدید. بچه‌ها اینجا کسی نیست که بخواد به پاسخ شما ایرادی بگیره یا اصلا پاسخ شما رو ببینه. اگر دوست داشتید میتونید برای ما کامنت بذارید و پاسخ‌ها رو با ما شیر کنید. اگر دوست نداشتید برای خودتون میمونه. ببینید این سوال‌ها همشون سوالای خیلی مهمی‌ان که به شما کمک میکنه که برای سال بعد برای خودتون مسیر متفاوتی رقم بزنید، مسیری که توأم با دستاوردهای بیشتر، رضایت بیشتر و موفقیت بیشتری باشه. اولین سوال اینه الان چه احساسی داریم؟ امروز 1 اسفند 403 هست. این سوال مهم رو می‌خوایم امروز از خودمون بپرسیم که چه احساسی داریم در این اولین روز ماه آخر، چه تصویری داریم از سالی که گذشت و چه احساسی داریم. حالا اگر بخوایم همون مفهوم کلاسیک شکست و موفقیت رو در نظر بگیریم، آیا واقعا احساس موفقیت میکنم در پایان سال یا نه احساس شکست میکنم یا نه یه چیز بینابینی، هم موفقیت داشتم و هم شکست داشتم؟ اگه دوست دارین جواب بدین، برای شیر کنین، اگر نه که برای خودتون جواب بدین. واقعا چه احساسی دارین؟ برگردین به خودتون، یه لحظه مکث کنین، یه لحظه سکوت کنین، میتونین چشاتون رو ببندین برای تمرکز بیشتر و ببینیم واقعا چه احساسی دارم نسبت به امسالم، چی کار کردم، چه دستاوردهایی داشتم، چه نتایجی گرفتم، مسیر رو که رفتم خب خدا رو شکر بسیار ارزشمند. خب خیلی خوبه که از خودتون راضی هستید. خب ببینید من میخوام یکم در مورد شکست صحبت بکنم، چون ما خیلی تجربهش میکنیم. من خودم خیلی امسال تجربهش کردم و ناراحت هم نیستم به خاطر تجربهش. اوکی. طبیعیش هم همینه نسیم جان، یعنی ما خیلی میشه گفت ایدئالگراییه که مثلا بخوایم همش بگیم من خیلی موفق بودیم و عالی بوده همه چی اوکی بود. طبیعیش هم همینه، یعنی هم شکست داریم هم موفقیت داریم. بعضی وقتا شکست غالبه، بعضی وقتا موفقیت غالبه، بعضی وقتا اوکیه، خیلی خوبه. دستاورد داشتم ولی یه شکست رو هم تجربه عالی بود. به اونایی که شکست‌های زیادی رو کیا شکست زیاد تجربه کردن یه من بفرستن یا یک بفرستن. به اونایی که شکست‌های زیادی رو تجربه کردن باید تبریک گفت. چرا؟ برای اینکه وقتی شکست میخورین نشون میده که یه کاری کردین، یه فعالیتی، یک عملی، یک هدفی، یه چیزی رو پیش رو گرفتین، یه تجربه متفاوتی امسال. حالا میخوایم در مورد امسال صحبت کنیم، امسال بیشتر
ببینید همه ما یه تصویر زیبا داریم برای خودمون ساختیم، تصویر زیبا از خانواده، تصویر زیبا از شغلمون، یه تصویر زیبا از درآمدمون، از زندگی اجتماعیمون، از رفاهمون، از کشوری که داریم توش زندگی میکنیم دلمون میخواد چطور باشه، از روابطمون، از رابطه عاطفیمون. هممون یه تصویر زیبا در ذهنمون داریم و وقتی این تصویر زیبا میشکنه، کامل نمیشه، ناقص میمونه، اونجاست که ما شکست میخوریم. اونجاست که میگیم نشد، به دست نیومد، من به دستش نیاوردم، درست نشد و اسمشو میذاریم شکست. خب حالا ببینید شما کجاها اون تصویر زیبایی که برای خودتون ساخته بودید میسر نشد. به حال ما هممون در حال تصویر سازیم دیگه، ما مدام تصاویر میسازیم. این تصاویر ممکنه که خیلی هاشون شکسته بشه، رابطه عاطفیم شکست بخوره، تو فرزند پروری خیلی موفق نباشم، توی تحصیلم به یه مشکلی بخورم، تو کارم به مشکل بخورم، چند تا پروژه شکست خورده داشته باشم، بعد اینکه مثلا یه سری به حال موفقیتایی رو انتظار داشتم تو کارم به دست بیارم، به دست نیاوردم، درآمدم می‌خواستم بیشتر بشه نشد. یعنی همه این نشدن‌ها و نرسیدن‌ها و شکست‌هایی که ما تجربه می‌کنیم به خاطر اینه که اون تصویری که می‌خواستیم محقق نمیشه. و بعدش چه اتفاقی میفته؟ اتفاقی که میفته اینه که بعضی وقتا ما اعتماد به نفسمون کم میشه، اعتمادمون به خودمون کم میشه و اینجوری هزینه زندگیم بالا میره. یعنی من با حال بد زندگی میکنم و مدام خودم رو یه آدم شکست خورده میبینم که حاضر نیستی که دست به تجربیات جدید بزنه، کارهای جدید بکنه و یه گوشه نشسته و از ترس اینکه دوباره شکست نخوره. ببینید شکست خوبه اگر زود شکست بخوریم و اگر طولانی نشه. شکست خوبه اگر ما ازش درس بگیریم. شکست خوبه اگر اون اشتباهاتی که باعث شکست شد دوباره تکرار نکنیم. همه اینها از مزایای شکسته. برای خودتون رو بابت شکستاتون اصلا سرزنش نکنید، بلکه از اونها درس بگیرید و بابت یک اشتباه، تکرار یک اشتباه مجددا و مکررن شکست نخورید. وگرنه شکست به خودی خود هیچ مشکلی نداره. اتفاقا چیپ هیس میگه که شکست یکی از شیوه های یادگیریه و بر این اساس شکست زود هنگام اصلا یک نوع سرمایه گذاریه برای موفقیتتون. ما معمولا توی حال زندگی نامه ها که نه، ولی توی نمایش هایی که از آدم های معروف و موفق میبینیم معمولا شکستشون رو نمیگن یا اصلا شکست ها اصلا دیده نمیشه، ولی اون چیزی که دیده میشه برای آدم های موفق پیروزی هاشون هست، دستاوردهاشون هست، اون آخرین مسیری که بعد از مدت‌ها بهش رسیدن هست. شکست‌ها رو نمی‌بینیم، از شکست‌ها خیلی نمی‌شنویم، در صورتی که همون شکست‌ها بوده که اونها رو به اون موفقیت رسونده. درس گرفتن از اون شکست‌ها بوده که اونها رو به موفقیت رسونده. وگرنه خود موفقیت یک شبه، یک روزه، یکویی به دست نمیاد. بنابراین اگر امسال سال پرشکستی براتون بود، سالی بود که خیلی نشدن، خیلی نگرفتن، نرسیدن رو تجربه کردید، اصلا ناراحت نباشید، ولی از اون نرسیدنها، از اون نشدنها، از اون نبودنها، از اون به دست نیاوردنها درس بگیریم و تحلیل کنیم که چرا این اتفاق افتاد و چطور شد که من به اون خواسته هام نرسیدم، به اون هدف نرسیدم و باید چیکار کنم برای بهتر شدنش و برای اینکه برای سال بعد تکرار نشه و من یک الگوی تکراری رو مدام توش نیفتم و تکرارش نکنم. حالا چطور ما امسالمون رو تحلیل بکنیم؟ یک تحلیل دقیق داشته باشیم، تحلیلی که دچار خطا نباشه، چون ما انسان ها بسیار بسیار زیاد خطا میکنیم دوستان. یعنی اینکه لزوما اگر فکر میکنیم آدم موفقی بودیم، خیلی هم شاید موفق نبودیم. در واقعیت لزوما اگر فکر میکنیم شکست خورده بودیم، خیلی هم شاید شکست خورده نباشیم. ما خیلی پیش میاد که با آدم ها صحبت میکنیم، با مدیران صحبت میکنیم، صاحبین کسب و کار، آدم هایی که بالاخره یک شغلی دارن، یک کسب و کاری دارن، یک پستی دارن و وقتی جمع میکنیم مجموعه عملکردشون رو میبینیم که به اون حرفی که خود مدیر داره میزنه واقعا نمیشه خیلی اعتماد کرد، برای اینکه اون آدم فقط به یک اتفاق
چسبیده و اون رو داره بر اساس اون داره قضاوت میکنه سالش رو و مجموعه مثبت و منفی ها رو در نظر نمیگیره. دانیل گیلبرت که استاد دانشگاه هاروارد هستن که تصویرش اینجا میبینید، یک سخنرانی در تد داره که 20 میلیون بازدید گرفته. خیلی سخنرانی معروفی هست. حالا اگر دوست داشتید یا میخواستید کامل گوش کنید میتونید این اسم رو سرچ کنید و سخنرانیش هست. عنوانش هستش که واقعا فکر میکنید چقدر در آینده تغییر میکنید، چقدر تصویری که شما از آینده خودتون دارین چی هست. خیلی جالبه این سخنرانی. یه پژوهشی کردن و گفتن که آدم‌ها گذشتهشون رو دقیق‌تر از آیندهشون تحلیل میکنن. جالب نیست؟ یعنی چی؟ الان همه ما، من این حسمو میگم و شما تایید بکنید یا تکذیب بکنید. اگر تایید میکنید 1 بفرستید، اگر تکذیب میکنید 2 بفرستید. ببینید وقتی ما به 2 سال، 5 سال، 10 سال، 15 سال سن من قطع میده، برای شما شاید نه، 20 سال پیشم فکر میکنم، میبینم که خب خیلی فرق کردم، خیلی متفاوت شدم و خیلی عوض شدم و تعجب میکنم از اینکه چرا مثلا من اون موقع اینجوری فکر میکردم، چرا این تصمیمات رو گرفتم، چرا این انتخاب‌ها رو کردم، چرا این کارها رو انجام میدادم، چرا این حس و حال و ذهنیت رو داشتم. آیا شما همین تجربه رو دارین، تجربه که من دارم، یا نه شما اینجوری فکر نمی‌کنید، فکر می‌کنید زیادم تغییر نکردیم؟ معمولاً ما باید نسبت به ما نسبت به گذشته‌مون همچین تجربه‌ای رو داریم، یعنی ما خیلی تغییر می‌کنیم و این تغییر رو حس می‌کنیم و بعضی وقتا این چراها تو ذهن اون خیلی پررنگ میشه از اینکه چرا من مثلا اینطوری فکر می‌کردم، چرا اینجوری رفتار می‌کردم، چرا اینجوری تصمیم می‌گرفتم. ولی آقای گیلبرت میگه که نسبت به آینده تصور درستی نداریم، نسبت به گذشته درسته تصورمون. یعنی ما وقتی به گذشتمون نگاه میکنیم فکر میکنیم که پیشرفت کردیم. عزیزانی که یک نفرستادن یعنی تغییر نکردن یا نه کلا حال نداشتیم چیزی بفرستیم. خب مرسی، ممنونم. اگر بفرستید که خیلی ممنون میشم، من ببینم که شما ببینید بکنیم تحلیل درستی نسبت به آینده از خودمون نداریم. چرا؟ چون فکر میکنیم با همین شخصیت، با همین طرز فکر، با همین میزان مهارت قرار برم به آینده. تصور من نسبت به آینده اصلا شبیه تصور من نسبت به گذشته نیست و این باعث میشه که ما در برنامه‌ریزی هامون، تدوین استراتژی هامون برای و تعیین چشم اندازمون برای آینده همیشه دچار خطا میشیم، دچار مشکل میشیم. چرا؟ برای اینکه ما نمیتونیم آینده رو درست تصور کنیم نسبت به گذشته. میتونیم گذشته رو خوب تحلیل کنیم و بگیم آره مثلا من اینجا خیلی پیشرفت کردم، اونجا خیلی چیزا یاد گرفتم، این شخصیتم مثلا در این زمینه خیلی رشد کرد، ولی نمیتونم بگم که من در آینده چه شخصیتی، چه مهارتی، چه ویژگی‌های رفتاری و چه تخصصی و چقدر حرفه‌ای خواهم شد. این رو نمیتونیم و این باعث میشه که دقتمون رو نسبت به برنامه‌ریزی برای آینده باید بالاتر ببریم. دلیل این که ما باید به آینده نگاه ویژه‌ای داشته باشیم، گذشته رو درست تحلیل بکنیم، آینده رو درست برنامه‌ریزی بکنیم، این خطای شناختیه که ما ذاتاً به خاطر انسان بودنمون دچارش هستیم. تحلیل اشتباه آینده، تحلیل درستی از آینده ما نداریم. خب این از این. حالا چطور ما یه روشی که هم علمی باشه هم عملی باشه شما بتونید یک سالی که گذشت رو درست ارزیابی بکنید. ما تا ارزیابی درستی از امسالمون نداشته باشیم نمیتونیم تحلیلی هم از آینده، یعنی برنامه‌ریزی هم برای آینده و چشم اندازی هم برای سال بعد تعیین کنیم. بنابراین لازمه و زمینه‌ای که ما باید داشته باشیم برای برنامه‌ریزی سال بعد اینه که تحلیل رو درست انجام بدیم. خب
تحلیل سال گذشته چرا اهمیت داره و چرا مهمه؟ برای اینکه پژوهش‌ها نشون داده 80% از افراد اهداف سالیانه، این پژوهش رو HBR انجام داده، هاروارد بیزینس ریویو، یک سایتیه که مقالات بسیار معتبر مدیریتی رو منتشر میکنه و بسیار قابل استناده. یعنی اغلب مطالبی که الان اینجا میبینید من به استناد به اونجا دارم میگم. 80% افراد اهداف سالانه خود را کمتر از 6 هفته رها میکنن. 6 هفته یعنی 1 ماه و نیم. یعنی اگر فروردین تصمیم گرفتم یه کاری رو بکنم، اواسط اردیبهشت تمومه دیگه، من ادامه نمیدم. کیا این تجربه رو دارن که اهدافشون رو زود رها میکنن یا رها کردن سال قبل؟ و کیا ندارن؟ اونایی که دارن 1، ندارن 2. اونایی که خوب جلو رفتن 2. خب خیلی هم عالی. خب ببینید علت این که باید عالی، مرسی، 2 سال دنبال کردین و رسیدین، خیلی هم خوب بود. دلیل اینکه ما اینقدر حساس شده بود تحلیل گذشته اینه که ما نیاییم مثل 80% افراد، حالا به حال برخیتون جز اون 20% هستین که اهداف رو رها نکردن. ما چیکار کنیم و چجوری یه ارزیابی دقیقی داشته باشیم که رها نشن؟ حالا و از طرف یه سری دیگه تحقیقات نشون داده که وقتی ما گذشته رو نگاه میکنیم دچار 2 نوع خطای شناختی میشیم. چه خطاهایی؟ خطای اول اینه که دستاوردهامون رو، موفقیت‌هامون رو خیلی بزرگتر ارزیابی میکنیم، برای اینکه اون احساس افتخار رو بکنیم و برای اینکه به خودمون دلگرمی بدیم و حس کنیم که همیشه به خودمون یادآوری کنیم که چه کار بزرگی انجام دادیم، بزرگتر از اون چیزی که هست موفقیت‌هامون رو ارزیابی میکنیم. و از طرفی خطای دوم هم هست. خطای دوم اینه که شکست‌هامون هم خیلی پررنگ میکنیم. یعنی یه جورایی شکست ها رو هم زیادی بزرگ میکنیم، موفقیت هامون هم زیادی بزرگ میکنیم. هر دوشون هست. و وقتی شما از آدم ها میپرسید که مثلا سال گذشته چه تجربه‌ای داشتن، اولین چیزهایی که یادشون میاد همون شکست هاست. شکست ها رو زودتر ما به یاد میاریم، ناکامی ها رو زودتر به یاد میاریم و بزرگترشون میکنیم. و از اون طرف موفقیت ها هم همینطور. و این خطاها باعث میشه که ما باید یه کمی به دلیل اینکه درست ارزیابی نمی کنیم، به دلیل اون خطاهایی که داریم، و نمیشه هم گفت ما خطا نمی کنیم و دوچار خطا نمیشیم، برای اینکه ذاتاً ما چون انسانی، مغزمون از همون مغزی که از انسانهای چندین هزار سال پیش به ما رسیده و به حال یک سری تجربیات و خاطرات و اینها از انسانهای پیشین به ما رسیده و ما کاری نمیتونیم بکنیم. اینا همه دلایل خودشو داره. چرا موفقیت ها رو بزرگتر میبینیم؟ چرا شکست ها رو بیشتر به یاد میاریم؟ ولی آگاهی نسبت به این که من چطور دارم نسبت به موفقیت هام قضاوت میکنم، چجوری دارم شکست ها میبینم و مجموع اینها رو چطور در کنار هم میبینم. و واقعا اگر ندونم که گذشته من چطور پیش رفته، درست بوده، غلط بوده، چقدرشو درست رفتم، چقدرشو نباید میرفتم، اون وقت واقعا اگر ندونم برنامه‌ریزی برای آینده واقعا بی‌معنیه. یکی از دلایل رها شدن اهداف دومی این بود که آقای محمدزاده، خطای دوم، شکست ها رو پررنگ میکنیم. شکست ها رو پررنگ میکنیم، همینجور که موفقیت ها رو هم پررنگ میکنیم، شکست ها رو هم بیشتر پررنگ میکنیم و بیشتر به یاد میاریم شکست ها رو. بی‌معنیه برنامه‌ریزی کردن با توجه به اینکه هنوز نتونستم دقیقاً متوجه بشم که از چه الگوهای غلطی دارم پیروی میکنم، چه کارهایی رو 1000 بار دارم تکرار میکنم، از یه جا چند بار دارم میخورم. ما اخیراً یکی از بستگان یه تصادفی داشت و خیلی جالب بود، یه جمله رو گفت، من جوابشو میدونستم، حالا شرایطی نبود که بخوام پاسخش رو بدم. HBR هاروارد بیزینس ریویو، هاروارد بیزینس ریویو، مجله کسب و کار هاروارد، گفتش که
این جملهش این بود که نمیدونم تصادف کرده بودم به فاصله زمانی 4-5 ماه به یک شکل تصادف کردن و به یک شکل هم آسیب دیدن و ماشینشون هم به یک شکل خراب و داغون شد و طوری که اصلا بیمه دیگه کامل باید ماشین عوض میشد و تعمیر مناسب نبود. به طرز وحشتناکی هم هر دوبار اتفاق افتاد و با یک خطایی که مقصر راننده است. و داشت با تعجب داشت میپرسید نمیدونم چرا یک اتفاق مدام داره برای ما تکرار میشه. خیلی پیش اومده دیگه، دقیقاً خیلی پیش میاد. این یه اتفاق ساده است شاید، البته خیلی مهمه که جون آدم در به حال خانواده در خطره، ولی ما مشابهش رو خیلی در زندگیمون تکرار میکنیم که پیش میاد آدما با ما یه رفتارهایی میکنن، یه اتفاقاتی برای ما میفته، در یک موقعیت‌های شغلی قرار میگیریم، در یک موقعیت‌های کاری قرار میگیریم، همیشه نتیجه یکی میشه و یه نتیجه مدام برای ما تکرار میشه و ما اینجوری فکر میکنیم که خب چرا همش داره این نتیجه تکرار میشه؟ کجای کار من مشکل داره؟ من چه الگوی غلطی رو دارم تکرار میکنم که به این نتیجه میرسم؟ اینجاست که من اگر اون الگوی غلط رو در نیارم، یعنی اگر این آدمی که شاکی بود از این اتفاق تکراری اگر واقعا به خودش نمیدونم چرا خیلی جوابش واضح بود، بابا من رانندگی مشکل داره که هر دوبار یه جور یه مدل ماشینم یه جور خراب میشه، منم یه مدل سر میخورم پشتک میزنم. مشخصه دیگه مشکلش از کجاست. یعنی لزوما که ماشینا مشکل ندارن که 2 بار تو رو عرض 4-5 ماه مثلا بیان هم سر بخوری هم پشتک بزنی بعد ماشین نابود بشه. لزوما به خاطر مشکل ماشین نیست. اگه اینجوری باشه که همه باید الان با این همه ماشینای در به داغونی که ماشینش هم خوب بود، اصلا ماشین داخل ماشین محکمی هم بود، باید همه این اتفاقات رو براشون بیفته. پس یک نقصی وجود داره در این که من خودم باید ببینم پیداش بکنم در کجای کارمه و این درست از اشتباهش درس نگرفتم و خیلی برامون تکرار میشه که ما به دلیل اینکه الگوی غلطی رو مدام تکرار میکنیم داریم نتایج غلطی رو هم میگیریم. خب تمرین بعدی که خیلی تمرین مهمی هست و دوست دارم که اینو حتما انجام بدید، ببینید تصور بکنید که 1403 یه فیلمیه، خب و شما دارید این فیلم رو نگاه میکنید، فیلم زندگی شماست. 1403 فیلم زندگی خودتون رو دارید نگاه میکنید. و وقتی این فیلم رو نگاه میکنید از خودتون بپرسید، وقتی فیلم زندگی خودتون رو نگاه میکنید از خودتون بپرسید اگر واقعا 403 یه فیلم بود نقش شما توش چیه؟ قهرمان داستانین؟ تماشاگر هستید؟ نفر دوم هستید؟ نقش شماره 2، نقش شماره 3، نقش شما چیه؟ چه نقشی رو داشتید به نظر خودتون در این فیلم صادقانه؟ این از اون سوالایی که دوستان باید فکر کنیم بهش و ازش نگذریم و فکر نکنیم که اهمیت نداره. این سوالها همشون با فکر طراحی شده. واقعا نقشی که در این فیلم داشتید چه نقشیه؟ آیا نقش یک آدم منفعلی که اون گوشه نشسته داره به زنده این فیلم نگاه میکنه که بگذره فقط، یا نه نقش یک قهرمانی داشتین که مدام داشتین تلاش میکردین، مدام در صحنه بودین و مدام دغدغه اینو داشتین که اوضاع رو بهتر کنین؟ کدومش؟ شما چه نقشی به خودتون میدین؟ و اینکه سوال بعدی، اگه سوال اول رو جواب دادیم بریم بعدی. 3 صحنه‌ای که بیشترین تأثیر رو روی شما گذاشت چی بود؟ 3 تا صحنه‌ای که بیشترین تأثیر رو روی شما گذاشت. یعنی کجاهای زندگیتون بود که خیلی روی شما اثرگذار بود و خیلی تأثیر داشت و خیلی تحت تأثیر قرار گرفتین؟ اون 3 جا کجا بود؟ یکم پیدا کردن این 3 جا هم نیاز به فکر داره. من خودم خیلی فکر کردم که بهش رسیدم، یعنی خیلی که در حد به حال 1-2 دقیقه باید تمرکز کنم. من 1-2 دقیقه رو بهتون فرصت میدم که
خب و سوال بعدی، در این 3 رویداد چه چیزی درست پیش رفت، چه چیزی درست پیش نرفت، مانع شد؟ یعنی در این اتفاقاتی که حالا شاید شما یه اتفاق افتاده، لزوما اتفاقاتی که گفتیم 3 تا صحنه ای رو بررسی بکنید لزوما صحنه های پیروزی شما نیستا. اصلا فکر نکنید که باید حتما در اون صحنه ها شما پیروز میدان باشید یا شما باید حتما یه دستاورد بزرگی می داشتید. نه، شما ممکنه که یه شکستی خوردید، یه اتفاق بدی اصلا افتاد برای شما، ولی تاثیرش خیلی مثبت بود، درس خیلی خوبی از اون اتفاق گرفتید، تو ذهنتون موندگار شد. و در همین اتفاقی که تاثیر بد داشت، مثلا اینکه مثلا یه پروژه که خیلی دوست داشتین بگیرید و نتونستین بگیرید، یه کاری که خیلی دنبالش بودید پیدا نکردید، با یه آدمی دوست داشتید یه رابطه عاطفی خوب داشته باشید بهش نرسیدید. خب همه اینا میتونه همون 3 تا صحنه‌ای باشه که تاثیر زیاد، همیشه موفقیت روی ما تاثیر بود، اتفاقا تاثیر شکست روی ما بیشتره تا موفقیت ها. در این 3 تا رویدادی که پیدا کردین ببینید که چی درست پیش رفت، چی خوب پیش رفت، چه اتفاق خوبی افتاد و چه چیزی خوب پیش نرفت. یعنی چی باعث شد که اون رویداد برای شما تاثیرگذار شد و چی باعث شد که نه اصلا میتونست این اتفاق نیفته، اتفاق دیگه ای بیفته. این رو باید پیدا کنید. آقای شاهنظری میگن که نقش من جنگجویی که به هر ترتیبی هدف رو به دست آورد ولی هزینه‌اش برام زیاده. قشنگ بود. مرسی. بقیه دوستانم میتونن بنویسن اینجا اگر نقششون رو دوست دارن. و اینکه دوستان پاسخ دادن به این سوال‌ها رو لطفاً دست کم نگیرید. شما میتونید به این سوال‌ها، پاسختون به این سوال‌ها مشخص میکنه که شما کجاها درست پیش رفتید و چه الگوهای غلطی باعث شد که شما نتیجه نگرفتید. نقشتون متغیره. یه موقعی میشین قهرمان، یه موقعی نمیشین. بسیار عالی. خیلی هم خوب. خیلی هم خوب. مرسی از بازخوردی که دادیم. تلاشگر، تسلیم نشدنی. خیلی هم عالی. خب پس دوستان نگاه کنید ببینید که در این اتفاقاتی که افتاد، صحنه هایی که روی شما تاثیر، ببینید چیزایی که تو ذهنتون مون مهمه، دلیل داشت که تو ذهنتون، میبینید یه سری خاطرات تو ذهن ما همچنان باقیه و این خاطرات از دست نمیره، یعنی ما هیچ وقت از ذهنمون پاک نمیشه. ولی وقتی در مورد امسالمون هم فکر میکنیم یه سری چیزا تو ذهنمون پاک نمیشه، از ذهنمون باقیه، هست، ما اونا رو میخوایم. هر رخ دادی فرقی نمیکنه، بله، هر رخ داد مثبت یا منفی فرقی نمیکنه. و چیزی که باعث شد که براتون تاثیرگذار شد، چیزی که باعث شد براتون تلخ شد یا احساس بدی به شما بده یا میتونست اون اتفاق نیفته، خب اینو میتونید بررسی کنید. خب بریم اسلاید بعدی. ما حالا دوستان 2 تا روش داریم برای این روش علمی هن و واقعا هم کار میکنه. ببینید برای تحلیل سالی که گذشت 3 تا پی، مدل 3 پی، پروگرس، پیچفالز و پلنس. ببینید چه کارهایی رو چه پیشرفت هایی داشتید امسال. همتون یه سری مهارت یاد گرفتید، یه سری ارتقاداتون رو بهتر میتونید کنترل بکنید، تاب‌آوریتون بالاتر رفته، درآمدتون رو تونستید افزایش بدید با افزایش مهارتتون. خیلی خیلی چه کارهایی رو بهتر از قبل انجام دادید، نسبت به 402 بهتر بودید تو 403. این پیشرفت ها رو برای خودتون مشخص بکنید. ما نیاز داریم که نسبت به پیشرفت هامون آگاه باشیم. بعضی وقتا این آگاه نبودنه و یادآوری
نکردن به خودمون باعث میشه که مدام تو سر خودمون بزنیم و بگیم که آقا من که کار خاصی نکردم. این حرفی که خیلی از کمالگراها میزنن. کیا اینجوریان؟ همش میگن من که کار خاصی نکردم. ته سال که میشه فکر میکنن که اتفاق خاصی هم نیفتاده و هیچ بیکار نشسته بودن. طاهره جان شما اینجوری هستین؟ خب برای اونایی که قبلا بودن، برای اونایی که اینجوریان خیلی این مدل بیشتر کار میکنه. یعنی باید حتما این نوشتن هاتون رو قوی تر بکنید. نوشتن به شما آگاهی بیشتری میده، کمک میکنه که حسی تصمیم نگیرید. وقتی ما حسی تصمیم میگیریم، وقتی با اون خطاهای شناختی که بهتون گفتم تصمیم میگیریم، اغلب نگاه میکنیم به خودمون، اغلب نگاهمون درست نیست، اغلب درست نیست. خب پس اینکه در چه کارهایی پیشرفت کردم، این مهمه. برای خودتون بنویسید که در چه کارهایی پیشرفت کردید، چه چالش هایی داشتم، چه مشکلاتی داشتم، چه عواملی باعث شد، همون الگوهای غلط، چه عواملی باعث شد که به بعضی از این هدفها مثلا نرسیدم، چی باعث شد، خودم چی فکر میکنم و چه برنامه‌ای بریزم برای 404 که اون عوامل رو بتونم درست کنم. عواملی که مانع من شدن، عواملی که نذاشتن. آره این حسم هست که بعضی وقتا فکر میکنیم خیلی دیر شده که باید زودتر شروع میکرد. ولی واقعا من چند روز پیش داشتم یه نفر که در مورد مسیر شغلی یه تحقیق کرده بود، تحقیقش رو میخوندم، خیلی جالب بود. میگفتش که این خیلی واقعیته. یه کتاب دیگه هم هست به نام فکر میکنم اسمش هست استادی، که اونم فکر می‌کنم مال رابرت گرین، نویسنده‌اش رو مطمئن نیستم، ولی اونم همینو میگه. و وقتی اون کتابو خوندم خیلی یه جوری به آرامش رسیدم که نه اصلا اینجوری هم نباید فکر کرد، چون این بینش غلطیه که ما فکر می‌کنیم دیر شده. خیلی از آدم‌های تاثیرگذاری که ما اسمش معروفن و ما اسامیشون رو میشناسیم و میبینیمشون، در سنین 60 به بالا، 55 به بالا به اون دستاوردها و موفقیت‌ها و موثر بودن‌ها رسیدن. لزوماً سن دلیل نمیشه. آره میتونید ذکر کنید. آره اگه دوست دارید هر چیزی که دوست دارید میتونید اینجا با دوستانتون شیر بکنید. پس لزوماً میتونه سن مانع شما نباشه، این و مانع شروع کردن نباشه، چون واقعاً ربطی نداره به اینکه مثلا من الان دیر شده، گذشته از من. هر زمانی میتونید شروع کنید، از هر زمانی شروع کنید، اصلا دیر نیست. خب من به لایو اینستاگرام هم وصل شدم، دوستان عزیز توی اینستاگرام هم میتونن نگاه کنم. خب راهکار عملی بعدی اینه که این سوالا دوستان خیلی مهمن، لطفاً توی همون برگه به این سوالا پاسخ بدید. 3 دستاورد بزرگی که سال گذشته داشتی رو میتونی بنویسی. واقعاً به خودت افتخار کردی. لزوماً دستاورد مادی نیست، لزوماً مادی نیست که مثلا من حتما اینقدر درآمد داشتم و این موفقیت، حتما هم لزوماً یه موفقیت قابل احساسی که همه ببینن نیست. ممکنه یکی بگه که من احساس شادمانی درونی بیشتری داشتم، کسی نمیبینه اونو، فقط خودت حس میکنی. میتونه دستاوردت باشه و میتونی به خودت افتخار بکنی. 3 دستاورد بزرگی که سال قبل داشتی و بهش افتخار میکنی. مرسی آقای محمدزاده. اونها رو بنویسید. و بعد 3 تجربه مهمی که باعث رشدت شد، ولی اول فکر میکردی شکسته، ولی بعد متوجه شدی که چقدر همون شکست باعث شد که تو یاد گرفتی. اونم بنویسین، چون خیلی از شکست هامون و خیلی از نشدن هایی که برای ما اتفاق میفته بعدها میفهمیم که چقدر درس توش بوده و چقدر ما از اون یاد گرفتیم و چقدر باعث رشدمون شده و چقدر بعدش اتفاقات بهتری برامون افتاده. ولی در اون بازه زمانی فکر کنیم که خیلی شکست خوردیم، خیلی دستمون خالی مونده. کیا این حسو دارن؟ وقتی یه اتفاق ناخوشایندی میفته و یه شکستی رو تجربه میکنن و این نشدنی و نرسیدنی و فکر میکنن که دنیا به آخر رسیده. خودم هم یکم اینجوریم، دارم بهتر میشم، اعتراف میکنم. دنیا به آخر رسیده، دیگه درست نمیشه، من دیگه نمیتونم، من چقدر بدشانسم، بقیه چرا انقدر نمیفهمن که مثلا من انقدر خوبم. این گفتگوهایی هستش که ما زمانی که موفق نمیشیم
یا یک کاری درست پیش نمیره، اونجوری که من میخوام پیش نمیره، گفتگوهای درونی هستش که من با خودم دارم و خیلی تکرارش میکنم. ولی خیلی زود متوجه میشیم که همون داستان عدو شود سبب خیر اگر خدا خواهد، که حالا عدویی هم شاید در کار نباشه ولی واقعا یه ذهنیت بده دیگه، اون دشمن میشه برای ما، واقعا ذهنمون رو خراب میکنه، میخوره این چراها. آره حسش هست. روزی اول خیلی اذیت کننده است واقعا، درسته، تا یه هفته ممکنه بمونه، ولی چون روزای اول همش تو داری به این فکر میکنی که از دستت رفته، نشده، حقت نبوده، جفا شده در حقت، درست قضاوتت نکردن، چرا منو ندیدن. خب خیلی این مرکز کنترلمون خیلی میره به بیرون، از درون میره به بیرون دیگه. من خودم رو خیلی مسئولش نمیبینم، دیگران رو خیلی مسئولش میبینم و فکر میکنم که اونها مقصرن. البته که بعضی وقتا هستن، ولی واقعا کارش هم نمیتونم بگم، من کنترلی روی تصمیمات اونها ندارم، ولی بعضی همون یک هفته، 10 روز، 2 هفته، 1 ماه، 6 ماه متوجه میشم که بابا اصلا چقدر خوب شد که این اتفاق افتاد، اصلا این اتفاق افتاد من به اینجا رسیدم، این اتفاق افتاد من این تصمیمو گرفتم. پیش اومده براتون؟ برای من خیلی پیش اومده که من خیلی ممکن روزای اولش قصه خوردم، ولی بعدش واقعا دیدم که نه، همون باعث شده که من رشد کردم، همون باعث شده که من از اون وضعیت ارتقا پیدا کردم به وضعیت بهتری. بله، مرکز کنترلمون بیرونی میشه اینجور موقع ها، خیلی حواسمون باید باشه. یعنی همش میگم که بابا دیگران، ولی وقتی که به اینجا برسن که بابا یه درسی مهمی برای من داشته و چه درسی میتونم بگیرم و چطور میتونم اینو تکرار نکنم، چطور میتونم بهترش بکنم، اون وقتی که مرکز کنترلش میشه درونی. یعنی من به خودم دارم نگاه کنم، دیگران مسئول نیستن. سوال بعدی، 3 جایی که حسرت میخوری کاش جور دیگه ای عمل میکردی چی؟ هممون داریم. اونجا مثلا اینجوری رفتار کردم، کاش یه جور دیگه رفتار میکردم، مثلا اونجا فلان کار کردم، کاش یه جور دیگه اون کارو میکردم، یا یه سری کارا رو نکردین، انجام ندادین، کاش که اون کار رو انجام میدادم، نمیگفتم الان دیره، یا نمیگفتم وقتش نیست، یا نمیگفتم نمیشه، دیدم میشه. یعنی همش هم انجام دادن ها نیست، انجام ندادن ها هست. حسرت هاتون رو مشخص کنین، چیا باعث هست. اگه یه موقع سرعت زیاده و نمیتونین بنویسین، لطفاً بگین، بازخورد بدین که من سرعتمو کم کنم. من میترسم نرسم به اتمام اسلاید ها، برای همین کمی سرعتم بالا میبرم که خسته کننده نشه براتون، چون بعضی وقتا خسته کننده میشه سرعت پایین. خب میریم سوال بعدی. واقع بینانه بشینید تحلیل کنید کدوم موارد در کنترلتون بود و کدوم موارد نبود. این خیلی مهمه، چیا در کنترلم بود، چیا در کنترلم نبود. یعنی واقعا یه سری از شکست هامون اصلا ربطی به ما نداره، اتفاق افتاد، دست ما هم نبود، در کنترل ما هم نبود، ما کاری خاصی نمیتونستیم براش بکنیم، ولی یه سری هم بود به ما ربط داشت، در کنترلمون بود. اینو باید مشخص بکنیم، چه از نوع حسرت باشه، چه اون تجربه مهم باشه، چه اون دستاورده باشه، فرق نمیکنه کدوم در کنترلت بود، کدوم در کنترلت نبود. خیلی این تو بینشتون بهتون کمک میکنه که یه بینش درستی داشته باشید نسبت به این که واقعا چند درصد از مواردی که من دارم اینقدر خودم رو به خاطرشون اذیت میکنم بابت چیزهایی هستش که اصلا در کنترل من نیست، تصمیم دیگرانه. بعضی وقتا من فکر میکنم که اونها منو نپذیرفتن برای فلان پروژه، برای فلان کار یا برای فلان جا به دلیل اینکه من خوب نیستم، در صورتی که اصلا ربطی به خوب بودن تو نداره. بابا طرف اصلا نیاز نداشته به همچین چیزی، تو فوراً به خودت گرفتی و قصه خوردی به خاطرش و اعتماد به نفس تو زدی، نابود کردی. متوجه این؟ باید مسئولیت کارمون بپذیریم، باید قبول کنیم که اشتباه کردیم. ناخودآگاه خیلی گردن دیگران میندازیم، آره، ولی نه در همه موارد. یه موقعی هم خودمون سرزنش کنیم، حواسمون به این بخش هم باشه بچه‌ها. خیلی خودمونو بعضی وقت اونایی که یکم درجه کمالگراییشون بالاست کیان؟ میشناسن خودشونو کمالگراها؟ دستا بالا. خودم یکیشم.
خودمو سرزنش میکنم بابت یه سری کار. اینا زودتر آدمایی که کمالگرا هستن بیشتر خودشون سرزنش میکنن و بیشتر بابت شکست خودشون رو میخورن و گردن خودشون میندازن. این خیلی غلطه و خیلی انرژیشون رو میگیره. نذارید شکستاتون ازتون انرژی بگیره. نذارید شکستاتون باعث کم شدن عزت نفستون بشه. نذارید احساس ارزشمندیتون با یک نرسیدن و نشدن و به دست نیاوردن بیاد پایین. هیچ اتفاق خاصی نمیفته. ما آدمیم دیگه. بالاخره همه اتفاقات قرار نیست برای ما مثبت باشه. بعد اینکه اصلا خیلی از این اتفاقات دست ما نیست کامل. خیلی دست ما نیست، دست دیگران. اونها تصمیم میگیرن، اونها نظر میدن، اونها تعیین کنندن. همیشه ما تعیین کننده نیستیم. ولی تا جایی که دست منه، کنترلش دست منه، من تلاشمو بکنم که بشه. خب اینا جواب دادین. اگر جواب دادین این سوالا رو یک بفرستین، بریم اسلاید بعدی. ممنون میشم. ببینم چند نفر امروز به سوالای ما دارن جواب میدن. هیچکی جواب نداد؟ یک نداریم اصلا. هستین؟ اگه هستین پس یک بفرستین. تو به نظر میرسه نیستین. خب بچه ها هستین؟ صدای منو دارین؟ صدای منو دارین؟ سوالم اینه که جواب دادین به این پرسش ها؟ تونستین به این پرسش ها؟ مرسی، ممنونم. اگر جواب دادین یک پاسخی به من بدید، یه بازخوردی داشته باشین. ممنونم ازتون. مرسی. تا حدودی خواهش میکنم، مشکلی نیست. خب حتی اگر بتونید تو ذهن نوشتن که خیلی بهتره، ولی اگر بتونید تو ذهنتون هم پاسخ بدید عالیه، بازم خوبه اگر محل کارتون هستید. خب یه چک لیستی هم داریم برای رشد فردیه که این سوالا خیلی مهمه که البته شاید فکر کنید تکراریه، نه تو سوالای قبلی بوده، ولی یه ذره حوزش فرق میکنه. مرسی. بله. در چه زمینه‌هایی تو 400 سال قوی‌تر شدم؟ همونی که مثلا زمینه‌هاش رو داره میگه. مثلا تو زمینه کاریتون قوی‌تر شدین، تو زمینه ارتباطیتون قوی‌تر شدین، تو زمینه رشد شخصیتون قوی‌تر شدین، توی آگاهی عمومیتون قوی‌تر شدین، تو زمینه فعالیت‌های اجتماعیتون قوی‌تر شدین. مشکلی نیست نسیم جون. خواهش میکنم. راحت باشین. تو چه زمینه های قوی؟ همتون میتونین الان یه ادعایی بکنین، میگم مثلا من خودم تو زمینه کاریم قوی تر شدم. میتونم این ادعا رو داشته باشم، براش هم سند دارم، هم کلی میدونم با اقتدار میتونم خب عزیزان من اومدم. این بعضی وقتا به خاطر اختلال اینترنت پرت میشیم بیرون و دوباره برمیگردیم، نگران نباشید. خب اینم از این. خب فایلامون هم برگشت به عقب. کجاها وقت تلف کردین؟ وبینار ضبط میشه. بله ان شاءالله که اگه مشکلی پیش نیاد میذارم توی میگم بهتون، در اختیارتون قرار میگیره حتما. کجاها وقت بیشتری تلف کردین؟ اولین سوالی بود که تو زمینه‌های قوی تر شدین. دومی که کجاها وقتتون بیشتر تلف شده و کدوم تصمیم مهم بود که باید زودتر میگرفتین؟ هممون یه سری تصمیماتی داریم که فکر میکنیم خب ای کاش که من زودتر این تصمیم رو میگرفتم. تجربهشو داشتین احتمالاً. برای این سوالا رو هم میتونید از خودتون بپرسید برای اینکه بتونید تو زمینه رشد شخصی خودتون رو بیشتر بسنجید. یه داستان میخوام براتون تعریف بکنم.
داستان روباه و خارپشت. این یه داستانیه که یک قانون و اصل در مبحث مدیریت که همه ازش استفاده میکنن، اونقدر که مهمه. به نظرتون روباه باهوش‌تره یا خارپشت؟ بنویسین لطفاً. روباه باهوش‌تره یا خارپشت؟ روباه معروفه دیگه به باهوش بودن، درسته؟ روباه خیلی زرنگه. روباه مکاره. آره الان میگم چرا. ولی خب به کارش نمیاد، پیش خارپشت ضعیفه. میگم چرا. ببینید، آره روباه هم زرنگه، هم باهوشه، هم هیله‌گره. حالا داستانش چیه؟ داستان حالا توی اساطیر یونان هم این چیزو گفتن، این داستانو گفتن، ولی جیم کالینز تو کتاب از خوب به عالیش که احتمالاً شنیدین اسمشو، کتاب معروفیه، این رو آورده دوباره. داستان اینه که یه روباهی میخواد یه خارپشتی رو شکار کنه و هر راهی که بلد بود و به ذهنش رسید و استفاده کرد و نتونست. چرا نتونست؟ مگه روباه باهوش نیست؟ هیله‌گرم نیست؟ 1000 تا ترفندم نداره؟ 100 تا استراتژی هم به کار نمیبره؟ بله میبره. ولی نتونست خارپشت رو شکار کنه. دلیلش چیه؟ دلیل اینکه روباه نمیتونه اینه که خارپشت یک دونه استراتژی بیشتر نداره. هر زمانی که روباه یا هر کس دیگه، هر حیوان دیگه بهش نزدیک میشه، خودش چیکار میکنه؟ تبدیل به یه توپ گرد میکنه و خاراشو پرت میکنه. همین یه دونه استراتژی نجاتش میده. قوی ترین و مکارترین حیوان جنگل نمیتونه شکارش کنه. بنابراین ما یک اصلی داریم در مدیریت به نام اصل خارپشت. چی میگه این اصل؟ میگه که اگر میخواین درست عمل بکنین، نتیجه بگیرین، خیلی ما به کسب و کارها میگیم، به مدیران سازمان ها میگیم، به مدیران کسب و کار هم میگیم، به همه آدم ها فرقی نمیکنه. میخوای درست نتیجه بگیری، به یه اصل بچسب. تمرکز کن روی یه نقطه قوت خودت. خارپشت یه نقطه قوت داره. نقطه قوتش اینه که خار میتونه پرت کنه، تیغ پرت میکنه، نمیتونه هیچ کس بهش نزدیک بشه، فقط از همون داره استفاده میکنه و تمام نقاط قوت بقیه حیوونا رو با همین یه نقطه قوتش خنثی میکنه. وقتی میخوایم برگردونیم به دنیای واقعی، به دنیایی که توش هستیم و این رو تشبیه بکنیم به اینکه حالا به چه درد ما میخوره، مثلا ما چجوری میتونیم از این استفاده بکنیم. ببینید، ما اگر خیلی پخش و پراکنده کار بکنیم، رو همه چی انرژیمون رو بذاریم، تمرکز روی یک اصل، یه نقطه قوت خودمون نداشته باشیم، یک استراتژی مشخص و معینی نداشته باشیم، مثل روباه میشیم که 100 تا استراتژی برای شکار خارپشت به کار برد اما نتیجه نگرفت. بنابراین یه بارم از خودتون بپرسید، من 403 روباه بودم یا خارپشت؟ من تونستم با یه استراتژی مشخصی جلو برم، با یه استراتژی مشخصی مسیرم رو برم، به اهدافم برسم، یا نه همش داشتم استراتژی عوض میکردم، همش داشتم نقشه راه تغییر میدادم، همش هدفها رو عوض میکردم، همش وقتی به این نمیرسیدم یه هدف دیگه مشخص میکردم. کدوم بودم من واقعا منصفانه؟ روباه بودم یا خارپشت بودم؟ اینو حتما برای خودتون مشخص کنید و پاسخ بدین. اگه دوست دارین اینجا بنویسین، اگه دوست هم ندارید مشکلی نیست. پیش خودمون بگیم که واقعا روباهیم یا خارپشتیم، از این شاخه به اون شاخه میپریم، همش داریم تغییر میدیم استراتژی هامون رو، یا نه یه اصل، یه استراتژی رو برای خودم مشخص کردم، بر اون اساس دارم میرم جلو. کدومم واقعا؟ و اگر این شیوه خارپشتی رو برای 404 هم بخوام به کار بگیرم، چی کار باید بکنم؟ چطور یک اصلی رو برای خودم مشخص بکنم، بر اساس اون اصل هدفامو بذارم، بر اساس اون اصل مسیرم رو مشخص بکنم و چشم انداز بذارم و برم جلو. این تفاوت روباه و خارپشت.
خب به من نگفتین روباه بودید یا خارپشت. و حالا اون اصل کلیدی ما برای 404 باید چی باشه؟ که من روباه نباشم و خارپشت باشم، که من راحت‌تر نتیجه، که من تمرکز کنم، با تمرکز نتیجه بهتری بگیرم تا بتونم هدف گذاری هوشمندی داشته باشم. ما هدف شاید بذاریم، ولی اینکه چقدر این اهدافمون هوشمندانه طراحی شده. اهداف ماست، اهدافی هستش که استراتژی مشخصی داره، اهدافی هستش که ما توش الگوهای غلط رو تکرار نمی‌کنیم، اهدافی هستش که لزوماً آرزوهای دست نیافتنی نیست و واقعاً هدف واقعیه. می‌خوایم یک کمی در مورد این موضوع هم صحبت بکنیم. واقعاً صادقانه اینو لطفاً صادقانه جواب بدین. اهدافتون رو می‌نویسید یا فقط تو ذهنتون دارید؟ کیا هدفشون رو می‌نویسن؟ کیا هدفشون رو می‌نویسن؟ پژوهش‌ها نشون داده. مرسی، عالیه، آفرین آفرین. خب تو ذهن که همه هست، ولی خب این نوشتنش خیلی ارزشمنده. مرسی. و چقدر تاثیر داشته، چقدر اثرش رو دیدید؟ اثر نوشتن رو چقدر دیدید؟ دیدید یه سری اهداف رو اول سال می‌نویسید، آخر سال دوباره می‌رید سراغ نوشته هاتون می‌بینید خیلی‌هاشون محقق شده؟ کیا این تجربه رو داشتن؟ یه سری هدف‌ها رو می‌نویسید، اصلا حواستون هم بهش نیست، ولی به خیلی‌هاشون می‌رسید. شاید مثلا ماهای اول خیلی پیگیرشون بودید. بنویس تا اتفاق بیفته. دقیقاً تحقیقات نشون میده فقط 3% افراد اهدافشون رو می‌نویسن، ولی همین 3% 10% بیشتر از بقیه نتیجه میگیرن. و خب پژوهش شده روی سری دانشجو، اونا رو بررسی کردن، بعد از 20 سال دیدن که اون 3% که می‌نوشتن موفقیت‌های مالی خیلی بیشتری به دست آوردن و تو کارشون موفق‌تر بودن. یه مطالعه هم تو 2015 انجام شده، یه روانشناسی انجام داده و نشون داده که افرادی که می‌نویسن هدف‌هاشون رو 33% بیشتر از کسانی که نمی‌نویسن و فقط تو ذهنشونه بهشون به اون هدف‌ها میرسن. پس این یه چیز من درآوردی حسی، حالا من میگم تجربه کردم شما خوبه به این انجام بدین، نیست. پژوهش شده، این تعداد پژوهشایی که براتون خوندم و خیلی خوب بیشتره دیگه، ولی این حالا مهمترینشون بود براتون خوندم. نشون میده که نوشتن اهداف خیلی میتونه موثر باشه در اینکه بهش برسید، بهش بپردازید، دغدغه‌اش داشته باشید و ذهنتون اون رو باور بکنه، مغزتون بهش بپردازه. و حالا دیدگاه مختلف در مورد هدف گذاری و برنامه‌ریزی. وقتی در مورد هدف گذاری و برنامه‌ریزی صحبت می‌کنیم، لزوما شماهایی که وقت میذارید و بسیار ارزشمنده که وقت خودتون رو برای آموزش و رشد میذارید، نه، ولی خب خیلی از افراد وقتی باهاشون در مورد هدف گذاری و برنامه‌ریزی صحبت میکنیم میگن که خب با این اوضاع اقتصادی داغون ما از فردامون خبر نداریم، قیمت دلار روز به روز در حال افزایشه، هیچ چیز قابل پیش بینی نیست، ما یک اقتصاد مبهم داریم، یک وضعیت مبهم رو درش گرفتار هستیم که همیشه همینطور بوده، چطور باید برنامه‌ریزی کنیم برای سال بعد؟ بعضیا میگن که خب به حال اول سال برنامه بریزیم تا آخر سال پیگیرش باشیم بهش میرسیم. بعضیا میگن که باید اسمارتش کنیم، باید به کسی نگیم، یا حالا بعضیا میگن که باید یک کوچ داشته باشیم کنارمون باشه به اهدافمون برسیم. و خیلی حرف هست در مورد هدف گذاری و برنامه‌ریزی. یه عالمه هم تفاوت دیدگاه وجود داره. اینکه مثلا ما هدف گذاری میکنیم اسمارت باشه، دقیق باشه. اسمارت هم که میدونید چیه دیگه، دقیق باشه، قابل دسترس باشه، معنیدار باشه براتون، واقعی باشه، زماندار باشه. یعنی یه هدف کلی نذاریم. من در ادامه براتون توضیح میدم. ولی واقعا یک علم بسیار گسترده، حالا ما امروز نمیخوایم مثلا در موردش صحبت بکنیم، که بسیار میتونه به شما کمک کنه یاد گرفتن اینکه من اولا چطور تحلیل و ارزیابی درستی از کار خودم داشته باشم و دو اینکه بر اساس اون تحلیل چجوری اهدافم رو مشخص کنم. ولی چند تا نکته خیلی کوتاه در مورد هدف گذاری میخوام بهتون بگم. هدف گذاری خودش یک درسه بچه‌ها، یک درس چندین جلسه‌ایه که اصلا در قالب یک وبینار نمی‌گنجه. ولی من فقط چند تا نکته میخوام بگم. خیلی باید دقت بکنیم که در هدف گذاری همه تخم مرغ‌هامون رو در یک سبد نگذاریم. یعنی چی؟ یعنی اینکه وقتی من هدف میذارم،
اهداف متعددی رو برای خودم انتخاب بکنم. بیام در حوزه خانواده هدف بذارم، در حوزه رشد و شکوفایی فردی خودم هم هدف بذارم. نیام بگم که من هدفم اینه که مثلا توی سال 404 میخوام مثلا به این درآمد برسم. هدفی که خیلی همون میذاریم، طبیعی هم هست. من میخوام به این ارتقای شغلی برسم، در همچین زمینه‌ای به این میزان ارتقا در این مدت زمان باید اسمارت باشه. یا من میخوام با همچین شخصی یک ارتباطی برقرار بکنم طی این مدت زمان به این شکل. خب اینا همه اهدافی هستش که ما میتونیم بذاریم، ولی مهم اینه که یک هدف در یک زمینه نذاریم، 5 تا هدف در یک حوزه نذاریم. تو همه حوزه ها سعی کنید که اهدافتون رو پخش بکنید. همه انرژیمون رو قرار نیست برای فقط کار بذاریم، همه انرژیمون فقط برای خانواده نیست، همه انرژیمون برای جامعه نیست. ما برای حوزه‌های مهم زندگیمون باید هدف گذاری داشته باشیم. اینو یادتون باشه. بیشتر چون فرصت نمی‌کنیم بازش نمیتونم بکنم. بعد اینکه هدفهای کلی نذاریم دیگه. میخوام درآمدم بالا بره، میخوام رشد پیدا بکنم، میخوام حس و حالم خوب بشه. اهداف کلی ان، خیلی کلی ان. ما باید اهدافمون اسمارت باشه، یعنی دقیقاً میخوام چقدر درآمد داشته باشم، در چه حوزه‌ای، چه مدت زمانی، با چه کاری. این میشه اسمارت. هدف باید مشخص، قابل اندازه‌گیری. حالا یه تمرینم اینه که همین الان لطفاً حتی تو ذهنتون یه هدف اسمارت کنید برای 404. واقعاً به چی میخواین برسین؟ با چه جزئیاتی؟ دقیقاً میخواین چقدر مثلا درآمد داشته باشید؟ در چه زمینه‌ای؟ چقدر واقعی، قابل دسترسه؟ با چه جزئیاتی؟ چه کاری رو میخواین انجام بدین و در چه مدت زمانی؟ 1 سال، 6 ماه، 8 ماه، چقدر؟ این میشه یک هدف اسمارت، قابل اندازه‌گیری، مشخص، واقعی. و نهایتاً اگر بخوایم بحث هدف رو یک جایی ببندیم، به این نتیجه میرسیم که دوستان حتما و لزوما رسیدن ما به اهداف ما رضایت نمیرسونه. اینو خودتون احتمالاً خیلی جاها بهش رسیدید، به هدف رسیدید اما هنوز راضی نیستید. کیا این تجربه رو دارن؟ به هدف میرسید اما راضی نیستید. رسیدن به اهداف لزوما منو به رضایت نمیرسونه. مسیر رضایت یه جوری از جاده موفقیت نمیگذره متاسفانه. یعنی هر چقدر هم پر دستاورد باشیم و تحلیل و ارزیابی ما رو به اینجا برسونه که آقا من خیلی خوب عمل کردم، خیلی درست عمل کردم، من خیلی خوب بودم، خیلی دستاورد داشتم، همه هدفامو زدم، ولی رضایت ندارم نهایتش. دلیلش چیه رو الان جاش نیست خیلی بحث بکنیم و اینا مسیرهای جداگانه هستن. رضایت شاید شما با یک کار بسیار کوچیک، بی هزینه، حتی نمیگم کم هزینه، رضایتتون جلب بشه. یعنی واقعا از درون احساس رضایت داشته باشید، در حدی که مثلا یک ارتباط دوستانی، کار خیری، یک اثر بخشی که مثلا میتونید توی جامعه یا روی فردی داشته باشید، اینا میتونه باعث رضایت بشه. یا ارتباط با یک دوستی که واقعا لذت بخش براتون میتونه باعث رضایت بشه، ولی واقعا اون دستاورده اونقدر باعث رضایت نمیشه. شاید شما رو از این نظر که حالا تارگت ها رو زدین و تیکش هم خورده، از این نظر شاید، ولی واقعا باعث رضایت دائمی شما نخواهد شد. دوستان عزیز لطفاً تحمل کنید. آره واقعا این هست، واقعا. بعد اینکه ما خیلی زود برامون عادی میشه دستاوردها و موفقیت‌ها برامون عادی میشه. مغزمون این کارش اینه، عادی سازی. یعنی هر چیزی که آرزوشو داشتیم یه روزی هم بهش میرسیم، 2 روز خوشحالیم، بعد میگیم خب که چی. این کاریه که مغز ما میکنه. دوستان الان تموم میکنیم. لطفاً حضور داشته باشید که من در پایان میخوام یک نکته مهمی رو بهتون بگم و حیفه که از دست بدید. الان تموم میشه و میریم سراغ حرف پایانی. و یکی این که یه چالش دیگه داریم که ما خیلی پر انرژی شروع میکنیم ولی در ادامه مسیر خیلی خسته میشیم. آره اونم خیلی خوبه، دفترچه اعتماد به نفس نمیذاره. دقیقاً یه سری تمرین ها و روتین ها آیه مهندس نمیذاره واقعا
ما دچار این خطاهای شناختی بشیم. یعنی اگر ما به یه سری پایبند باشیم به یه سری روتین ها و عادت های مثبت در زندگیمون و اونها رو بشناسیم، مثل نوشتن های صبحگاهی، مثل نوشتن نقاط قوت، دفترچه شوک‌گذاری، چیز خیلی ساده، شاید در روز 5 دقیقه هم وقتتون رو نگیره ولی اثرش فوق‌العاده است. چرا ما ابتدا همیشه وقتی هدف‌ها رو میذاریم پر انرژی هستیم ولی در ادامه مسیر زود خسته میشیم؟ مدیریت انرژی از مدیریت زمان بسیار مهمتره. وقتی انرژی نداریم، حتی اگر زمان هم داشته باشیم، واقعا نمیتونیم کاری انجام بدیم وقتی انرژی وجود نداشته باشه. برای ما باید یه بحث مهم اینه که ما بتونیم در مسیر رسیدن به اهدافمون انرژیمون هم سیو بکنیم، حالا در کنار مدیریت زمان. و اگر بخوایم این کارو بکنیم، من فقط در حد یک نکته مدیریت انرژی رو بخوام بهتون بگم که خودم هم خیلی سعی میکنم رعایتش بکنم و اتفاقا هم خیلی خوبه. کار متمرکز 90 دقیقه مثلا کار متمرکز و 30 دقیقه کنارش استراحت، دوباره 90 دقیقه کار متمرکز و 30 دقیقه استراحت. و ما تیکه تیکه کار کردن با حواس پرتی، استفاده از موبایل پشت سر هم و هی حواس پرتی هایی که بلند شدن از سر کار، اینا باعث میشه خیلی بهره وریمون پایین میاد. و یکی از دلایلی که ما به خیلی از هدفمون نمیرسیم، یعنی نمیتونیم مثلا اونا رو فکر میکنیم وقت نداریم، همش هم بابت وقت نیست، بابت اینه که واقعا بهره وریمون پایینه. یا اینکه 90 روز واقعا 90 روز روی یک پروژه کار کردن و بعدش 30 روز مثلا به بررسی بپردازیم فوق العاده است و میتونه اصلا یه نتیجه فوق العاده ای رو رقم بزنه. این تکنیک رو آوردم که فقط یادمون باشه که ما نیاز به مدیریت انرژی هم این وسط داریم، یعنی فقط این نیستش که من به زمان حواسم باشه. و یه نکته خیلی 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 مهم دیگه به عنوان نکته آخر هستش و من دیگه سعی میکنم که جمعش بکنم، خستتون نکنم بیشتر. این نکته است که واقعاً پیگیری کردن اهداف، بودن در مسیر هدفهام، لزوماً این نمیشه که من اصلا این فردا رفتارم رو عوض بکنم و کارامو تغییر بدم، بیام روزی مثلا 2 تا 90 دقیقه کار بکنم که این هدفامو بهش برسم. لزوما به خاطر فقط کار کردن نیست. اگرچه که ما نیاز داریم که یک سری رفتارها رو تغییر بدیم، یک سری عادتهای جدید ایجاد بکنیم، روتین هامون رو عوض بکنیم، ولی بیشتر نگرشه، یعنی بیشتر نیاز داریم تغییر نگرش داشته باشیم تا تغییر رفتار و این خیلی به ما کمک میکنه. و این تغییر نگرش و تغییر رفتار همه اینا موثره، ولی نگرش از همشون مهمتر. و نکته که خیلی کمتر بهش اهمیت میدیم، ما به کلمات دقت نمی‌کنیم، به حرف زدن هامون دقت، حتی به فکرمون دقت نمی‌کنیم. ما نمیدونیم که چه افکاری در ذهن ما هست و چقدر اون کلماتی که در ذهن ما داره مرور میشه آسیب میزنه به این انگیزه ما، به توان ما، انرژی ما داره آسیب میزنه. بنابراین توجهمون به حرف زدن هامون، به کلماتمون واقعا حساس باشیم. سعی کنیم تو 404 واقعا به اون چیزی که نگرشمون هست با همون نگرش رفتار کنیم، با همون نگرش هم حرف بزنیم و فکر کنیم. و همه اینها به هم دیگه ارتباط دارن و باعث میشن که من تعیین کنندن برای اینکه من چقدر قراره که به اهدافم برسم یا در مسیر اهدافم باشم. و تقریبا حرفای آخر مسیر ساختن آینده واقعا از این میگذره که من بتونم مسائل گذشتم رو حل بکنم و تا مسائل گذشته حل نشه من نمیتونم به آینده بپردازم اونجوری که باید، نمیتونم به آینده بپردازم. این بسیار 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 اهمیت داره. پرداختن به مسائل گذشته، تحلیل درست مسائل گذشته بسیار میتونه کمک کننده باشه برای حل مسائل آینده و برای برنامه‌ریزی برای آینده بسیار میتونه کمک کننده باشه و این رو اصلا هرگز فراموش نکنیم.